اسکندر، منم الان دیگه رحیمو دوست دارم. وظیفه خودم میدونم که خوشحالش بکنم. اسکندر، اگه دوست صمیمی من هستی، پس همین امروز شماره منو از گوشیت پاک کن و دیگه هیچ وقت ازم خبر نگیر. باشه جانان، هرچی که تو بخوای. سخته که از تو عایش دور باشم، اما اگه این چیزیه که خوشحالت میکنه پس حتما انجامش میدم. ممنونم اسکندر، ممنونم که شرایطمو درک میکنی. خداحافظ.